دوستان، به کانال برترین ها خوش آمدید. در این ویدیو میخوایم 10 تا از شیطانی ترین، مخوف ترین، ترسناک ترین و بیرحم ترین زنان تاریخ باستان رو برای شما عزیزان معرفی کنیم. داستان زنانی نجیب زاده و حتی زیبا با ظاهری موقر که به صورت پنهانی و حتی علنی جنایاتی رو مرتکب شدن که تاریخ رو به لرزه در آوردن و نامشون برای همیشه در تاریخ ثبت شد. آیا جرأت دارید با زنانی روبرو بشید که نامشون در تاریخ باستان با خون و جنایت گره خورده و با نقشه های مرگبارشون جهان رو به لرزه در آوردن؟ پس این ویدیو رو تماشا کنید و آماده شوکی بزرگ باشید. شماره 1. الیزابت باتوری، شاهزاده خون. وی اصیل ترین قاتل زنجیره مجارستانه که خودش رو کنتس خونین صدا میزد. این نجیب زاده مجارستانی از سال 1560 تا 1614 میلادی زندگی کرد و به عنوان یکی از بیرحم ترین زنان قاتل دنیا شناخته شده، به طوری که اسمش در کتاب گینس به عنوان قدرتمندترین قاتل زن ثبت شده. کنتس خونین وقتی به 40 سالگی رسید دچار استرس ناشی از پیر شدن و از دست دادن جوانی شد. یک روز که خدمتکار جوانش مشغول شانه زدن موهاش بود و از روی سهو شانه در سر کنتس فرو رفت، او به دختر جوان سیلی زد و خون از صورت دخترک بر روی دستهای کنتس پاشید. او به این فکر افتاد که زیبایی و جوانی دختر حتما به خونش منتقل شده و برای همین به ملازمش دستور داد تا آخرین قطره خون اون رو در وان حمام بریزن تا در اون حمام کنه. اندکی بعد کنتس خونین کاملا راه جانیان رو در پیش گرفت. او حدود 600 دختر جوان زیبا و باکره رو به وسیله خدمه وفادارش دزدید، به قلعه شکنجهگاه خودش آورد و با آویزون کردن اونها از سقف زیر خونهایی که از سقف روان بود دوش گرفت. بعد از مدتی مردم به رفتار وی کم کم مشکوک شده و در نهایت توسط نیروهای پادشاهی دستگیر و بدون محاکمه در قصر خودش پشت درهای بسته یکی از اتاقها زندانی شد. او در نهایت در سال 1614 در حالی که حکم حبس در منزل داشت مرد. به نظر شما داشتن قدرت چقدر میتونه در انجام چنین کارهای وحشیانه‌ای تأثیر داشته باشه؟ برای ما کامنت کنید. شماره 2. ماریا دلفین لالوری، معروف مادام لالوری، زن وحشتناکی که برده‌هاش رو تبدیل به خرچنگ و هزار پا کرد. شاید کمتر کسی با دلفین لالوری آشنا باشه، کسی که از افرادی مثل الیزابت باتوری هم خشن‌تر شناخته شده، کسی که بر روی قربانیانش آزمایش‌های وحشتناکی انجام میداد، دست و پاهای اونها رو به هم پیوند میزد، خونهای اونها رو به بدن یکدیگه تزریق میکرد، به اونها گرسنگی میکرد و از اونها استفاده نامتعارف میکرد و 10 کار وحشیانه دیگه. دلفین در سال 1787 در یک خانواده ثروتمند اشرافی در نیو اورلئان آمریکا متولد شد. این زن خونخوار در طول زندگیش 3 بار ازدواج کرد که 2 همسر اولش به دلایل نامعلومی درگذشتند و ازدواج سومش که با یک دکتر بود پایدار موند. در 10 آوریل سال 1834 یک آتش سوزی در عمارت بزرگ دلفین لالوری رخ داد که باعث برملا شدن اسرار بزرگی شد. بعد از اینکه آتش سوزی رخ داد، آتش نشانان وارد خانه شدند و بعد از جستجو 7 برده رو در وضعیتی وحشتناک پیدا کرده که با زخم‌هایی که داشتند با زنجیر به هم بسته شده بودند. بر روی برده ها عمل جراحی تغییر جنسیت انجام شده بود. دست و پای زنی رو شکسته بود تا او رو تبدیل به خرچنگ کنه و حتی گفته میشه برای اینکه یک زنی رو به 1000 پا تبدیل کنه اون رو تیکه تیکه کرده بود. بعد از برملا شدن این رازهای وحشتناک، او به کمک یکی از برده‌های وفادارش به فرانسه فرار کرد. سرانجام او در سال 1849 درگذشت. البته دلیل مرگش مشخص نیست، ولی طبق نامه‌هایی که بین او و فرزندش رد و بدل میشد، اطلاعاتی درباره یک بیماری وجود داشت که احتمالاً دلیل مرگش هم همین مورد بوده. به نظر شما این زن چه مشکل روانی داشت؟ برای ما کامنت کنید. شماره 3. ماری اول انگلستان، معروف ماری خونریز. ملکه ماری اول منفورترین و بدنامترین ملکه انگلستان خیلی زود زمانی که برادرش ادوارد در 15 سالگی درگذشت به قدرت رسید و از سال 1553 تا 1558 سلطنت کرد. اگرچه دوران ملکه بودن ماری کوتاه بود، اما در همین دوران کوتاه به دلیل کشتار پروتستان ها لقب ماری خونریز رو گرفت و نامش رو در لیست خونخواران تاریخ ثبت کرد.
او یک کاتولیک بود که تلاش کرد انگلستان را دوباره به یک کشور کاتولیک تبدیل کنه و با این کار به عنوان یک حاکم بیرحم شهرت پیدا کرد. آزار و شکنجه پروتستان ها تقریبا بلافاصله پس از ملکه شدنش آغاز شد. در سال 1554 او شروع به اعدام مخالفان مذهبی و سوزاندن اونها در آتیش به دلیل عقایدشون کرد. ملکه ماری بسیاری از شخصیت‌های برجسته مخالف خودش رو اعدام کرد. حدود 800 شخصیت از دست ماری به خارج از کشور فرار کردند و بیش از 300 نفر رو اعدام کرد. سلطنت 5 ساله ماری زمانی به پایان رسید که بر اثر بیماری همهگیر آنفولانزا در سال 1558 در سن 42 سالگی در کاخ سنت جیمز لندن مرد. به نظر شما آیا با زور میشه مردم رو به یک دین اجبار کرد؟ برای ما کامنت کنید. شماره 4، بلگانس، معروف دختر جهنم. بلگانس در اوایل قرن 20 از نروژ به آمریکا مهاجرت کرد و با خرید یک مزرعه در اون مستقر شد. با قدی 183 سانتی متری و 91 کیلوگرم وزن، دارای جثه قوی، هوشی سرشار و از همه مهمتر طمع ثروت بی‌نهایت بود. طبق اسناد رسمی به علاوه 3 فرزند خودش 25 نفر را به قتل رسونده. ولی طبق ادعاها شمار افرادی که به دست بلگانس به قتل رسیدن بیش از 100 نفر تخمین زده میشه. ترفند بلگانس به این صورت بودش که ابتدا در روزنامه آگهی با مضمونی که زن نروژی تباری تنهاست و دنبال مردی برای ازدواج میگرده و ثروتمندترین خواستگارش رو که با پولهاش به نزدش بره به عنوان همسر انتخاب میکنه. این زن شیطان صفت برای اینکه اهالی به وی مشکوک نشن مدتی رو با شوهر جدیدش میگذرون و وقتی که زمان مناسب فرا میرسید شوهرهایی از همه جا بی خبر خودش رو با مسموم کردن و قتل میرسون و پس از تکه تکه کردن اجسادشون اونها رو در مزرعه خودش دفن میکرد. در این حالت پولهای شوهرهای مرحومش به او میرسید و با هر بار ازدواج به ثروتش افزوده میشد. پس از کشتن آخرین شوهرش با رخ دادن یک آتش سوزی در مزرعه از صفحه روزگار محو شد و دیگه کسی از او خبری نداشت. طبق گفته های اهالی پس از کشتن آخرین شوهرش و پس از اینکه به اندازه کافی ثروت به دست آورد به صورت عمدی مزرعه را آتش زده و فرار کرده. ثروت بلگانس پس از ازدواج با 40 مرد و به دست آوردن سرمایه اونها به پول امروز به اندازه 6 میلیون دلار تخمین زده میشه. به نظر شما چطور یک شخص میتونه به خاطر پول دست به چنین جنایاتی بزنه؟ حتما برای ما کامنت کنید. شماره 5، کاترین دو مدیچی، معروف بیوه سیاه. کاترین در خانواده سرشناس مدیچی ها در ایتالیا متولد شد و در 14 سالگی با هنری دوم فرانسه ازدواج کرد. او از سال 1547 تا 1559 به عنوان ملکه به قدرت رسید و نفوذ زیادی رو روی پسرانش داشت و آنها رو به اقدامات وحشیانه علیه مخالفین تشویق می‌کرد. یکی از بدترین مواردی که او مسئولش بود تراژدی روز سنت بارتلمیه که در اون هزاران نفر از پروتستان‌های فرانسه جون خودشون رو از دست دادند. او بسیار بی‌رحم بود. این خانم یکی از خشن‌ترین زنان تاریخ اروپا است که به بیوه سیاه معروف شده و افراد زیادی رو به قتل رسونده بود. تقریباً مسئول مرگ 30,000 انسان به صورت مستقیم و غیر مستقیم بود. کاترین مدیچی به شدت مجذوب علوم خفیه و جادو بود و منجبان و غیبگویان فراوانی در دربارش حضور داشتند. پس از مرگش پوست دباغی شده یک کودک و آلات و ابزار کفرآمیز نقره‌ای از برجش به دست اومد. به نظر شما آیا پشت نقاب احساس زنها از مردها بی‌رحم‌تر هستند؟ حتما نظر و دیدگاهتون رو کامنت کنید. شماره 6، رانا والونا اول، معروف پادشاه مجنون ماداگاسکار. رانا والونا ملکه ماداگاسکار از سال 1828 تا زمان مرگش در سال 1861 بود. پس از اینکه همسرش بیمار شد تمام قدرت دست اون افتاد. در دوران حکومت ملکه بیش از نصف جمعیت ماداگاسکار کشته شدند. یکی از اولین اقدامات ملکه شناسایی و کشتن مخالفان و تهدیدات احتمالی بود. هر کس که احتمال میرفت ادعای سلطنت داشته باشه به سرعت دستگیر و کشته میشد. این افراد شامل اعضای خانواده همسرش هم بود. در حقیقت ملکه رانا والونا در نظر داشت انتقام کشته شدن اعضای خانواده خودش رو از خانواده شاه بگیره. ملکه با قدرت و بیرحمی حکومت میکرد و تحمل کوچکترین مخالفت و تهدید رو نداشت. به همین دلیل هر کسی که مشکوک به توطئه یا مخالفت بود رو سریعاً و به طرز بیرحمانه به قتل میرسوند.
ملکه راناوالونا شیوه‌های بی‌رحمانه هم برای کشتن مخالفانش داشت. مجرم رو از صخره مرتفع آویزون می‌کردن و اعضای خانواده‌اش رو مجبور می‌کردن تا اونجا بمونن و شاهد پوسیده شدن تدریج تناب و در نهایت سقوط فرد به قعر دره باشن. شکنجه با آب جوش، سوزاندن و زنده به گور کردن. هزاران نفر در ماداگاسکار به وسیله این روش‌های قرون وسطایی به طرز فجیعی کشته شدند. ملکه به همین حد اکتفا نمی‌کرد و بستگان خانواده فرد رو مجبور می‌کرد این صحنه را تماشا کنند تا هشداری از طرف راناوالونای بزرگ به همه مردم باشه. سربریدن هم یکی دیگه از روش‌های شکنجه و قتل مخالفان دشمنان بود. ملکه راناوالونا دستور داد اسرای فرانسوی رو گردن بزنن و سر اونها رو روی نیزه بزنن و در امتداد ساحل قرار بدن تا فرانسوی‌ها دیگه فکر حمله به ماداگاسکار رو هم به ذهنشون راه ندن. یکی از عادتهای عجیب و بیمارگونه ملکه راناوالونا امتحان کردن اطرافیانش بود. ملکه به طور تصادفی در بعضی غذاها و نوشیدنی‌ها سم می‌ریخت و از افراد می‌خواست با خوردن غذاها وفاداریشون رو به او ثابت کنند. جای تعجب نیست که تعدادی کمی از این آزمون زنده بیرون می اومدن. کار اجباری وحشیانه. ملکه ماداگاسکار از دوره به بعد رسما دیوونه شده بود و ظاهرا از شکنجه و آزار دیگران لذت می برد. این ملکه قاتل ناگهان از روی هوا و هوس دستور میداد پروژه ساختمانی غیر ممکنی رو در مدت زمانی بسیار کوتاه بسازند. هزاران نفر از بومیان به طرز بیرحمانه‌ای به کار گرفته می‌شدند و بسیاری از اونها بر اثر سختی کار جون می‌دادند. امروزه این ملکه رو مسبب و مسئول مرگ حداقل 2.5 میلیون نفر میدونند و به این ترتیب عنوان خونخوارترین و بیرحم‌ترین زن تاریخ رو به اون دادند. به نظر شما در تاریخ اگر زنها بیشتر از مردها موقعیت داشتند از اونها بیرحم‌تر نبودند؟ نظراتتون رو برای ما کامنت کنید. شماره 7. ایزابلا اول، ملکه آزار و اذیت‌های مذهبی. ایزابلا یکی از قدیسین کلیسای کاتولیک بود، ولی این به اون معنی نیستش که او در زندگی شخصیش نیز مقدس بوده. او به همراه شوهرش فردیناند دوم ممکنه برای اسپانیا کارهای خوبی انجام داده باشند، اما ایده هاشون برای گسترش دین و اجبارها و فشارهای مذهبی که برای مردم به وجود آورده بودند غیر قابل تحمل بود. او از سال 1474 تا 1504 ملکه بود. اونها با شکنجه و زور یهودیان و مسلمانان رو مجبور میکردن کاتولیک بشن. ایزابلا کمی نرمتر از همسرش بود و سرانجام بدون هیچ ثروتی از ترس یهودیان اسپانیا رو ترک کردند. حدود 200,000 نفر به خاطر اقدامات وی از اسپانیا مهاجرت کردند. ایزابلا و همسرش تمامی مسلمانان و یهودیان رو به عنوان برده فروختند تا هزینه سفر کریستوف کلمب رو مهیا کنند. کلیسای کاتولیک در سال 1974 لقب بنده پاک خداوند رو به ایزابلا اعطا نمود. به نظر شما چطور یک انسان بی‌رحم میتونه تبدیل به یک قدیسه بشه؟ نظراتتون رو برای ما بنویسید. شماره 8. وو زتیان، معروف ملکه وو. او اولین و تنها زن چینه که امپراتور شده و به خاطر زیبایی، هوش، شخصیت و از همه مهمتر خشونت مشهوره. وو یکی از بی‌رحم‌ترین امپراتورها بود. هر کدوم از اشراف چینی رو که احساس میکرد تهدیدی برای سلطنتش هستن حذف میکرد. یک شبکه جاسوسی برای شناسایی مخالفان و دشمنانش ایجاد کرد. او تمام عمر خودش رو صرف نابودی و کشتن کسانی کرد که با او حتی در کوچکترین مسائل اختلاف نظر داشتند. به نظر شما آیا ترس میتونه کاری کنه که انسان تا این اندازه بی‌رحم بشه؟ برای ما بنویسید. شماره 9. والریا مسالینا، معروف ملکه دیوانه روم. والریا مسالینا سومین همسر کلودیوس امپراتور روم باستان بود و برای 7 سال سیاستمدار و امپراتوریس روم بود. او یک زن قدرتمند و با نفوذ در امپراتوری روم بود. او همچنین به خاطر بی‌بندوباری و شهوترانی بی حدش بسیار مشهور بود و در طول زندگیش برای کسب حمایت از خودش و پسرش با مردان نیرومند، برجسته و با نفوذ بسیاری رابطه عاشقانه، عاطفی و پرشوری داشت. مسالینا از لحاظ شخصیتی ملکی بی اندازه خوشگذران، مستقل از شوهرش، فاسد و عشرت طلب بود و بر کلودیوس سلطه کامل داشت و در تمام عزل و نصب‌های دربار نظارت داشت و در شیوه اداره امور کشور دخالت‌های فراوانی می‌کرد.
در 2 سال پایانی زندگی او برای ارضای امور جنسی خودش به صورت گسترده در فاحشه‌خانه‌های روم برای اهداف نیازهای خود با چندین مرد ارتباط رسمی داشت و حتی اجازه میداد اونها هر کاری که میخوان با بدنش انجام بدن. ظهور مسالینا در قدرت اون رو به عنوان یک زن بی‌رحم، فتنه‌گر و با میل شدید رابطه جنسی مشهور کرد. اتهامات علیه مسالینا عمدتاً تو 3 زمینه: دشمنی وی با اعضای دیگه خانواده امپراتوری، دشمنیش با اعضای سناتورها و آزادیخواها و رفتار جنسی بی حد و حصرش. او بعد از کشف توطئه‌ای که بر ضد شوهرش انجام داده بود در باغ‌های زیبا و با شکوه لوکولوس خودش به طور بی‌رحمانه‌ای کشته شد. آیا والریا مسالینا با استفاده از قدرت و شهوت واقعاً قربانی نظام اجتماعی و سیاسی زمانه خودش بود یا نمادی از فساد و انحطاط اخلاقی؟ برای ما کامنت کنید. شماره 10: داریا سالتیکووا. داریا سالتیکووا یک کنتس روسی بود که به عنوان آدمکشی زنجیره‌ای نیز شناخته میشه و از سال 1755 تا 1762 متهم به قتل بیش از صدها زن جوان بود و به خاطر شکنجه‌ها و جنایات وحشیانه‌اش همتراز با الیزابت باتوری شاهزاده خون مجارستان مقایسه میشه. داریا زمانی که همسرش را از دست داد دچار یک بیماری روانی شد که به هیچ کس اعتماد نداشت و زمانی که یکی از خدمتکاراش یکی از هدیه‌هایی که همسرش به او داده بود رو دزدید، پس از اینکه از قضیه باخبر شد، طبق گفته‌ها به طور بسیار وحشیانه‌ای اون دختر رو شکنجه و مجبور کرد که گوشت تن خودش رو بکنه، سرخ کنه و بخوره. از اون روز بعد وی برای سرگرمی و لذت بردن از فریادهای قربانیان خودش شروع به شکنجه و قتل دختران باکره کرد. او پس از شکنجه و سرانجام قتل اونها از گوشتشون میخورد و حتی برخی دختران رو مجبور میکرد که اون رو در خوردن هم نوعشون همراهی کنند. وی برای شکنجه اونها رو وادار میکرد روی زغال گداخته قدم بگذارن یا زیر ناخونهاشون سوزن فرو میکرد. سالتیکووا برای شکنجه خدمتکارهای خودش از روش‌های مختلف شکنجه و سلاح‌های مختلف مانند سوزوندن اونها با آب جوش، زندانی کردن اونها در اتاق‌ها و ضرب و شتم اونها تا پای مرگ استفاده می‌کرد. اگر ندیمه‌ها اشتباهات کوچیکی مرتکب می‌شدن، اونها رو آتیش می‌زد و از بالای ساختمون به پایین پرتاب می‌کرد. یا بالعکس اونها رو با سرما می‌کشت و ندیمه‌ها رو برهنه در سرمای شدید می‌بست تا جون بدن. غالباً صدای فریادها و ضربات شلاق از خون داریا سالتیکووا شنیده میشد که به همین دلیل به اونجا لقب مقر خونین کنتس داده شده بود. در آخر یکی از خدمتگزارانش به کلیسای در مسکو خبر داد که کنتس داریا سالتیکووا در قصرش دختران را شکنجه میکنه و بعد از این ماجرا مأموران این موضوع رو مورد بررسی قرار داده و پس از یافتن شواهد و مدارک فیزیکی و قطعهای وحشیانه و پیدا شدن اجساد قربانیان، داریا سالتیکووا در تاریخ 17 مه 1762 دستگیر و به حبس ابد محکوم شد. آیا داریا سالتیکووا با اعمال خشونت و ستمگری نمایانگر تاریک‌ترین زوایای روح انسانیه یا صرفاً محصول بیرحمانه زمانه و شرایط اجتماعی خودش بوده؟ حتما برای ما کامنت کنید. با تشکر از شما همراهان عزیز کانال برترین ها که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید.